بسم الله الرحمن الرحیم. امروز تایپس آف پوینتر را شروع می کنیم و در اولین درس نول پوینتر را می خوانیم که نول پوینتر چی می باشد و چه قسم از آن ما در زبان سی استفاده کرده می توانیم. پس می خوانیم که a null pointer in C is a pointer that does not point to any memory location که پوینت نمی کند و یا هم اشاره نمی کند و یا هم ریزرو نمی کند و به اصطلاح عامیانه یک جای را خریداری نمی کند که قیمت آن صفر می باشد و همچنان ما می توانیم با جای صفر نل نوشته کنیم که یکی از ماکرو می باشد. Using a null pointer incorrectly can lead to unexpected behavior in program crashes. خب اگر ما به طور غلط آن را معرفی کنیم و یا هم در جای از آن استفاده کنیم پس می تواند پروگرام ما را برهم بزند. initialization چه قسم ما میتونیم اینیشالایز کنیم. پس فقط ما میگیریم تایپ آن را و پوینتر PTR یا هر یک اسم که داشته باشیم مساوی به نل قرار میدیم. پس این میشود پوینتر نل و همچنان ما میریم در پروگرام آن را کار میکنیم و میبینیم که چه قسم آن کار میکند. common pitfalls. One common mistake with null pointers is attempting to access or modify a memory location it points to. یکی از mistake آن این می باشد که وقتی ما یک پوینتر را نل معرفی کردیم پس باید بسیار متوجه باشیم که چه قسم در آن دیتا را استور کنیم و یا هم چه قسم آن را در جای استفاده کنیم و یا دوباره آن را وقتی ما معرفی میکنیم و یا یک دیگه پوینتر یک دیگه ادرس را برایش معرفی میکنیم پس در آن صورت بسیار متوجه باشیم که پروگرام ما به ترتیب خودش باشد. مانند این که اگر ما نل را بالا معرفی کردیم و بعد آن را باید اکسس نکنیم تا این که ما بتوانیم یک دیگه دیتا را در آن جابجا کنیم بعدن از آن ما استفاده کنیم. اگر غیر از پوینت کردن و یا استفاده کردن دیگه پوینتر ما آن را استفاده کنیم پس پروگرام ما برای ما ارر می دهد. This can result in segmentation faults and other runtime errors. در وقت runtime حتما برای ما بعدن ارر می دهد. Proper handling of null pointers is crucial for writing robust and error-free C programs. خب یکی از مهمترین همین می باشد که چه قسم ما یک نل پوینتر را هندل کنیم. پس میریم یک مثال از نل پوینتر را در IDE می بینیم. در اینجا نوشته می کنیم hash include و لایبرری چی را باید ما اینکلود کنیم؟ input output را. stdio.h و بعد از آن مستقیم ما از فانکشن مین استفاده میکنیم و در اینجا ما میگیریم از انت استفاده میکنیم و نوشته میکنیم point ptr. ما میتوانیم با جای ptr دیگه اسم را استفاده کنیم. فعلا ما از کیورد نل استفاده میکنیم تا به هیچ یک جا ما اشاره نکردیم معنیش همین میباشد ولی میاییم میبینیم که برای ما چی پرینت میکند اگر ما آن را بخواهیم پرینت کنیم. پس توسط %d بعد از کاما ستار ptr و در آخرم بعد از اختتامیه کنترل s کنترل alt n و میبینیم که برای ما هیچ چیز پرینت نکرد. چرا هیچ چیز پرینت نکرد؟ چون به جای برای ما مثلا پوینت نکرده، هیچ چیز در آن فعلا وجود نیست. به جای اشاره نکرده که در آنجا و یا به یک خانه اشاره نکرده که در آن دیتا باشد و آن را برای ما بیاید در اینجا پرینت کند. ما میتونیم توسط ملاک یا کلاک آن را همین یک دیتا را معرفی کنیم به یک جای خاص و آن را
توسط پوینتر اشاره کنیم به آن جای. پس ما میگیریم همین ptr را مساوی میگیریم و بعد از آن نوشته میکنیم int و int باید چی باشه؟ از تایپ استار باشد و بعدا مثلا ما میگیریم ملاک و size of int از نوع int باشد و بعد از آن اینجا میایم دیتا را برایش معرفی میکنیم. در کدام صورت؟ اگر ptr not equal to مساوی نباشد به چی؟ نل. خب ما چی کردیم؟ حال قبلا ما چی کرده بودیم؟ به نل معرفی کردیم. بعد از آن ما آمدیم توسط ملاک یک جای را برایش مشخص کردیم، یک خانه را ریزرو کردیم، یک دیتا را و یا تا ما یک دیتا را در آن استور کنیم میاییم اول برایش میگیم که حال ptr نل نیست. چرا نل نیست؟ حال یک اشاره کرده به کدام جایی که ما ریزرو کردیم توسط ملاک و آن جای را توسط چی گرفتیم؟ end گرفتیم و بعد از آن تایپ کاستینگ کردیم و در ptr استور کردیم. حالا میم ptr اگر نل نباشد در آن صورت برای ما چی کند؟ میگیریم با ptr البته star ptr یک دیتا میدیم. مثلا من میدم 42 یا 43. بعد از آن پایین میایم و نوشته میکنیم printf تا ما آن را پرینت کنیم. the new value stored in the pointer address is و یا هم بجای پوینتر ادرس ما میتونیم بگوییم که allocation memory یا allocated memory is. بعد از is ما از پرسندی استفاده میکنیم و بعد از کامه چی میکنیم؟ star ptr را ما میگیم و اگر نل بود در آن صورت برای ما چی کند؟ نوشته میکنیم else. در else برای ما چی کند؟ پرینت کند memory allocation failed. memory allocation ما چی شد؟ فیل شد. پس ما میگیریم کنترل S و بعد از آن کنترل Alt N پروگرام خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما 43 دو بار پرینت کرده. خب بار دوم به خاطر پرینت کرده که در اینجا در اخیر هم ما از آن استفاده کردیم. پس باید ما آن را پاک کنم و بعد از کنترل S دوباره ما کنترل Alt N و میبینیم که برای ما گفت the new value stored in the allocated memory is 43 طوری که قبلا ما از آن استفاده کرده بودیم. در اول ما دیدیم که هیچ چیز برای ما پرینت نکرده بود چون ما نل استفاده کرده بودیم، ولی بعدا توسط ملاک که ما یک خانه را برای آن ریزرو کردیم و گرفتیم آن را استور کردیم یک دیتا را در صورتی که نل دیگه نل نبود ptr ما، ولی اگر نل بود باز هم برای ما چی کند؟ این را پرینت کند. و در این به این طریقه ما میتوانیم یک نل ptr را معرفی کنیم و بعدا از آن استفاده کنیم. این بود درس امروزی. تا بعد، خدا نگهدار.